سلام به تمام فن استادیو انیما، چطورین؟ روز اومدیم با یه ویدئوی هیجانی و دار که شما برای من ساختین و منم ندیدش گرفتم، گفتم وای من سیگما هم جوابشم ندادم و ویدئوشو نساختم. نه چوب تو آدم ندیده، ولی خب دوستان یادتونه یه ویدئویی با هم داشتیم که درباره رفتن گوجو بود. بعد از اینکه گوجو رفت من آخر ویدئو یه چیزی گفتم. قرار بود کاراکترهای دیگر رو بیاریم و با لوفی اوکی کنیم که بعد از 3 ماه بالاخره گفتم بریم لوفی رو عروس کنیم. به ابهت لوفی نمیخوره عروس بشه، ابهت لوفی میخوره فقط دومات باشه. دو رو ببینیم، دربارش یه توضیح کوچیک بهتون میدم مثل چیز خر شد. جریان از این قراره که من کامنت هایی که اون موقع برای من گذاشته بودین رو میخونم و یه سری عکسایی ازش اومده بیرون رو نگاه میکنیم با هم و با اون کسی که اینو ساخته فوش نمیدیم، با هم سلام و احوال پرسی میکنیم. ای دوست عزیز، اولیش یکی نوشته با مگومی این وضعیت زشته، کثیفه، مستحجنه. درست لوفی با گوجو رفته ولی حداقل بچه بازی نکرده که. سری جوجوتو مگومی 15 سالشه و توی سری وان پیسی که الان اومده لوفی 20 سالشه فکر کنم، ولی شاید هم 19 سال. در حقیقت میشه بچه بازی همون حالا این بگذاریم، خیلی دارک بود. بریم ببینیم وقتی که بذارینشون کنار هم چه زوج خوشبختی میشن. خب این که هیچ ربطی نداره، بذارین من درستش کنم. ببینیم چه زوج خوشبختی شدن. هدیه من به تو دوست عزیزی که ذهنت انقدر منحرفه و ذهنت انقدر مریضه، حتما پیش یک دکتر برو. دومی یکی گفته لوفیو با سایتاما، نگاه بستگی به این رابطه داره که کی عروس میشه. الان زیاد بهش فکرم نکنیم، الان فکر کنین که فکر نکنیم بعد دور فکر کنیم. الان باید ببینیم که کی عروس میشه تو این رابطه. ولی هر دوتاشون هم دردشون نمیگیره. اون لاستیکیه، اونم شکست ناپذیره، شکست نمیپذیره. خلاصه رابطه محکمیه، یعنی از هیچ نظری بد نیست، خیلی خوبه. سایتاما هم مثل لوفی یکم باهوش میزنه، واسه همینه. پیام به تو دوست عزیزی که اینو نوشتی، تو که پرچمت رنگینه بوست نمیدی. از اون میگذریم. نفر سوم نوشته با سانجی. خب حداقلش اینه که تضاد رنگ دارن، ربطی نداشت ولی خب حداقل باید یه چیز پیدا کنم توش دیگه. متخصص رابطه بنده من یعنی لوفی که باید رابطه‌ای که با خودم میخوام با سانجی بذارم و الان توجیه کنم و پیشنهادی بدم به خودم. پیشنهادم اینه که تضاد رنگ نداشته باشم. این ویدیو رو قطع نکنم چون به هر حال بازم برام سود داره، نباید قطعش کنم. سانجی خوبه، آدم اجتماعی پرشور نشاطه، ولی متاسفانه زن نمیشه، نه دوماد میشه نه زن میشه. کلا از پرچم رنگین بدش میاد. شما بدتون میاد، منم بدم میاد، ولی به خاطر شما اومدم. و دوباره خواستم که عکساشون رو بذارم کنارم، دوباره این در اومد، واسه همین ربطی نداشت، یه ادیت زدم این شکلی شد. بازم پیام به دوست عزیزی که نوشتی با سانجی بدم. آخه من چرا باید با یه کله شاشی برم تو رابطه؟ خب نفر بعدی نوشته با زورو. داداش درسته من با زورو خیلی رفیقم، دوستیم، خیلی هم پوستش سفیده، پوست من ولی نباید بریزیم رو هم. مرامی خوبه ولی نه دیگه تا این حد. من درباره این رابطه زورو قبل از این که نظرمو بگم اینه که من واقعا یه زورو دارم، اسمش شرکه ولی دوباره زورو هم هست. اتفاقا پرچمش هم رنگینه، یعنی عاشق پسره، خیلی پسر دوست داره، دختر میانیم جلوش ناراحت بشه. خطاب به اون کسی که گفتی لوفی با زورو بره، دوست عزیز تو مغزت خیلی خرابه، یعنی که تو از دوستات مرامی میگیری، خیلی دوست داری، خوشت میاد، یعنی بهشون میگی بده بزنیم، اونا هم مرامی میدن بزنی. اینجا اوجا نیست. یکی از بچه بازها و پرچم رنگی ها نوشته با دراگون بره، یعنی با پدر خودش لوفی بره. اگه لوفی با دراگون بره تو رابطه قضیه خیلی کی میشه، واسه همین اینا بهشون میگن پرچم رنگین. از رنگین هم گذشته، نگاه کن بعد از پرچم رنگین یه پرچم دیگه داره ساخته میشه به نام پرچم سیاه یا همون پرچم دارک. اون کسی هم که این کار کرده حتما تو پرچم دارک هست و دوستان لطفا اونی که گفته اینو بذارم بیاد کامنت بذاره، من یه جلسه رایگان میخوام براش بذارم و ویدیوشو میذارم اگه اومد.
میخوام یه جلسه رایگان بذارم، قشنگ روانشناسی رو بکنم تو دهنش. کامنت بذار که رابطه بعدی با کی بریم. حساب